سلام، روزتون بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه، آدینتون بخیر باشه. امروز قرار با هم دیگه سوم جلسه از آموزش های تاروتمون رو داشته باشیم. بدون معطلی بریم سراغ کارت امروزمون. امروز قرار بود که بریم سراغ معرفی تک کارت. امروز با هم دیگه قرار اولین کارت تاروت، کارت ابله یا دفول رو با هم دیگه بررسی کنیم. اولین نکته‌ای که دقتمون رو جلب میکنه رنگ پس زمینه این کارت. همونجور که میبینید توی این دک رایدر، پس زمینه این کارت زرده. میتونم بهتون بگم توی 95% کارتای این دک تاروت، کارتایی که اغلب شما رنگ زرد رو میبینید، این کارتای مثبتی هستن. یه هینت باشه برای کسایی که این دسته تاروت رو دارن. میبینم بازم پیدا میکنم، مثلا 6 جام شما اینجا رنگ زرد رو به وضوح میبینید. کارت نوباوه سکه، پیج آف کوینز یا پیج آف پنتاکلز، کارت ماجیشن یا کیمیاگر، کارت 4 چوب. پس این نکته، کارتایی که شما رنگ زرد رو توشون به وضوح میبینید، کارت خورشید، اینا بهتون بگم 95% بجز 1 الی 2 مورد کارتای مثبتی هستن. خب پس این از این. پس اولین چیزی که دقت ما رو جلب میکنه رنگ زردیه که داریم میبینیم، یعنی رنگ غالب این کارت رنگ زرد. که بریم دقت کنیم میبینیم که خورشید ما سفیده توی این کارت و در عین حال یه دونه گل همراه ابله ما هستش که اون گل هم سفیده. این رنگ سفید نمایانگر معصومیت هستش. شماره کارت ابله 0، درسته؟ با 0 شروع شده دک تاروت ما. 0 یه عددیه که یعنی شما از هیچی شروع میکنی، هیچی وجود نداره و شما شروع میکنی. نیومده از 1 شروع بشه، از 0 شروع میشه، یعنی هیچ چیزی نداره این ابله ما و قراره بره یک ماجرا جویی رو شروع کنه، یک ماجرایی رو آغاز کنه. پس این رنگ سفید در حقیقت میشه اون معصومیت، داره نشون میده که این شخص، این ابله، چرا میگه دفول، چرا میگه ابله؟ چون این ببینید یک جوونیه که خام، تجربه‌ای نداره و اصطلاحاً ابله بهش میگه تاروت. با معصومیت، یعنی یک انسان پاکه. ببینید یک گل سفیدی همراه خودش داره که اینجا داره معصومیت رو نشون میده، خلوص رو نشون میده که داره میره جلو. این بادی پوسچرش رو نگاه کنید، فرم بدنش رو نگاه کنید، دستان باز، داره به سمت شروعهای تازه پیش میره. دقیقاً کارت ابله به همین معنیه، یعنی شروع و آغاز، یعنی رویارویی با یک سری تجارب جدید. این کارت به همچین چیزهایی معنی میشه. اگه نگاه کنید خورده ریز بشیم توی کارت، کلاه ابله ما یه پر داره، میبینید یه پر قرمز رنگ داره. پر قرمز رنگ نشون دهنده اشتیاقش برای شروع این سفر، برای شروع این ماجراجویی هستش. توی این کارت همونجور که دیدید ابله ما داره به سمت صخره میره، حواسش نیست، یه جای کوهستانی هستش مسیری که داره میره، سر به هوا، کاملا سر به هوا داره میره جلو. و اینجا شما یک سگی رو میبینید که اونم سفید رنگه، نشان از معصومیتش، یعنی یک
حیوانیه که اینجا شرور نیست برای ما، کمک دهنده هست. داره بهش اخطار میده که داری از جای اشتباهی میری، حواست باشه. داره اینجا پارس میکنه که حواستو جمع کن، جلوی پات رو نگاه کن. پس توی این مسیر ابله ما درسته که قراره ریسک کنه، قراره که ماجراهایی داشته باشه که شاید توش سختی بکشه، شاید بترسه از این آغاز جدید. آغازی باشه که اصلا نمیدونه چه خبره، بین کوهستان داره راه میره، اما همراه خودش یک کمک داره، یک راهنما داره. میبینید این سگ داره بهش هشدار میده. اینا که دارم بهتون میگم دقیقا معنی همین کارته. کارت ابله دقیقا به همچین معنی. شما گفتم پوستچر رو نگاه کنید، یک فرد داره با امید، با اشتیاق میره سراغ یک ماجراجویی، قرار چیزهای جدیدی شروع بشه. پس وقتی این کارت میاد به این معنیه که یک فردی با نیت خوب، حالا چه خود شخصی یا شخصی قراره به سمتش بیاد، هر کدوم از اینا میتونه باشه، یا کلا یک کریر، یک بهتون بگم یک حالت، اگه بخوایم بیایم توی حیطه شغلی بخوایم بگیم، به وجود اومدن و آغاز یک شرایط جدیده که شاید شما ندونین چجوریه ولی براتون مثبت هستش، هر چقدر که خطرناک به نظر بیاد و شما بترسید. بعد نکته بعدی رو نگاه کنید، یک کوله باری داره، میبینید این کوله باری که همراهش خیلی سبکه. این یعنی ابله ما خیلی سبک سفر میکنه. علتش دقیقا همینه که میگیم ابله، چون تجارب خیلی کمی داره و کوله بارش رو هم میبینید که خیلی خیلی سبک هستش. نکته که میخواستم فقط بهتون بگم اینه که این کارت عنصر هوا رو نشون میده و سیارش هم اورانوس هستش که نشان بهمن ماهیه، یعنی ماه بهمن توی زودیاک کارت ابله رو نمایانگر خودش کرده. این از این کارت. همه این چیزایی که گفتم رو در نظر بگیرین. حالا این کارت اگه برای شما برعکس در بیاد، اپساید داون باشه، معکوس در بیاد، تمام این چیزهایی که گفتیم برعکسه. یعنی برای مثال میگم یک آغازی که خوب نیست یا اصلا چیزی قرار نیست شروع بشه، دقیقا مخالف تمام اون چیزهایی که گفتیم رو شما تصور کنید. خب این از این کارت. حالا من برای این که شما یه خورده بهتر بتونید درک کنید این کارت رو و باش ارتباط برقرار کنید، از چند تا دیگه کارت ابله هاشون رو در آوردم، قرار با هم دیگه بررسی کنیم. خب کارت ابله از دست تاروت رمانتیک هستش. همونطور که میبینید عدد 0 اینجا نمایانگر. شما چی رو میبینید؟ این مربوط به گفتم دست تاروت رمانتیک، کلا یک تاروتی هستش که بیشتر مربوط به مسائل عاشقانه هستش. خب شما اینجا کیو میبینید؟ یک فردی که توی آسموناست، دقیقا اون نشان از خام بودن و در عین حال حس خوبیه که داره. و رنگ لباسش رو ببینید توی اینجا، یک رنگ صورتی که نشون دهنده ای گفتیم دوباره شاد بودنش، در عین حال خوبشه. این لبخندش رو ببینید چه حس خوبی داره. و اینجا خیلی جالبه، نگاه کنین داره روی یک پرنده قدم میذاره و میخواد اینجوری انگاری که پرواز کنه، درست مثل همینجا که بدون اینکه نگاه کنه داشت قدم برمی‌داشت. شما کلا برای اینکه بتونین تفسیر کنین کارتاتون رو، خیلی خوبه که روی نکات ریزی که توی هر کارتی میبینین زوم کنین و اونا رو دقیق برای خودتون تفسیرشون کنید. این یکی از بهترین کاراست. اینجوری خیلی راحت تر میتونید ارتباط برقرار کنید. خب این از این کارت بعدی که میخوام نشونتون بدم کارت ابله از دست تاروت خالق سرنوشته.
خب اینم از این کارت. نگاه کنید اینجا هم یه ابلهی داره با یه کوله باری میره یک مسیر جدیدی رو شروع کنه. میبینی یک جنگلی که یک نوری اینجا وجود داره به اون سمت میره. حواسش نیست اینجا حیوانات درنده وجود دارن که ممکنه که براش خطر ایجاد کنه. حواسش به اینا نیست اما داره میره جلو. میبینین اینجا هم دوباره همراه خودش یک ساک مانندی رو همراه داره. کلاهی که میبینین نشان از خامیشه ولی رنگش رنگ قرمز اشتیاقش رو داره نشون میده. اینم از این کارت. یکی دیگه هم نشونتون بدم از دسته تاروت افسون روزمره. خب این حالا یه خورده ورژن امروزی تر ابلهه. میبینین این پشت ساخت و ساز و وضعیت شهری و اینجا میبینین یک رنگین کمون، یک طبیعت داره به این سمت قدم برمی داره. چه زده رنگ و ریخته ولی از این رنگ چی تشکیل شده؟ میبینین یه رودخونه‌ای به وجود اومده. دقیقا پشت سرش چیزهایی که دوست نداره، چیزهایی که زیاد جالب نیستن و جلوی روش یک سری تجربه های جدید و جذابی وجود داره. و اینجا هم مجددا ابله ما سر به هوا داره میره جلو، حواسش نیست. پس این از این کارت. مفهومش رو هم که با هم دیگه گفتیم، یه بار دیگه یه خلاصه رو ازش مرور میکنم. کلا وقتی کارت ابله در میاد به صورت کلی کارت مثبتیه. گاه هم میتونه به این معنی باشه که ریسک کنید، ریسک پذیر باشید. اگر در جلوی روتون یک مسیر جدیدی وجود داره قدم بذارید توش، نترسید. یا اینکه قراره برای شما مسیر جدیدی باز بشه، یک راه جدیدی رو قراره تجربه کنید، تجربه جدیدی رو قراره کسب کنید و در عین حال داره بهتون یه هشدار میده که حواستو جمع کن که توی کوهستان سقوط نکنی. اگه نیاز مشورت کن، اگه نیاز راهنما همراه خودت داشته باش که دوچار مشکلات نشی. خب این از آموزش امروز مربوط به کارت ابله بود. امیدوارم که این کارت رو حسابی خوب یاد گرفته باشین. برای جلسه بعد کارت کیمیاگر رو میخوایم مرور کنیم. ازتون میخوام این همین کاری که امروز کردیم شما برای جلسه بعدی برین این کارت رو ریز خوب نگاه کنین و ببینین که از تصویر چه چیزی رو متوجه میشین. این کارت کیمیاگر کارت دومین کارت تاروت با عدد شماره 1 هستش. امیدوارم که ویدیو براتون مفید بوده باشه. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.